بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشنده مهربان. الف لام میم. الف لام میم. الله لا اله الا هو الحي القيوم. الله معبود بر حق است، هیچ معبودی به حق جز او نیست. زنده و جهان هستی را نگهدار و مدبر است. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. این کتاب را که تأیید کننده کتاب‌های آسمانی پیشین است، به درستی بر تو نازل کرد و تورات و انجیل را. من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. پیش از آن تورات و انجیل را برای هدایت مردم نازل کرد و نیز فرقان را نازل کرد. کسانی که به آیات الله کافر شدند عذاب سختی در پیش دارند و الله شکست ناپذیر و صاحب انتقام است. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. بیشک هیچ چیز نه در زمین و نه در آسمان از الله پوشیده نمیماند. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا اله الا هو العزيز الحكيم. او کسی است که شما را در رحمها به هر شکلی که بخواهد شکل میدهد. هیچ معبودی به حق جز آن شکست ناپذیر حکیم نیست. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. او کسی است که کتاب را بر تو نازل کرد، بخشی از آن آیات محکم صریح و روشن است که آنها اساس کتابند و بخشی دیگر متشابهات است که تأویل پذیرند. اما کسانی که در دلهایشان انحراف است برای فتنه جویی و گمراه کردن مردم و به خاطر تأویل آن به دلخواه خود از متشابه آن پیروی می کنند، با آنکه تأویل آن را جز الله نمی‌داند. و راسخان در علم میگویند ما به همه آن چه محکم و چه متشابه ایمان آوردیم، همه از طرف پروردگار ماست و جز خردمندان
کسی پند نمیگیرد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آنان میگویند پروردگارا دلهای ما را بعد از آن که هدایتمان کردی از راه حق منحرف مگردان و از سوی خود رحمتی به ما ارزانی دار، به راستی که تو بخشنده ای. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. پروردگارا بیشک تو مردم را برای روزی که در آمدن آن تردیدی نیست جمع خواهی کرد. قطعاً الله در وعده خود خلاف نمی کند. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. در حقیقت کسانی که کفر ورزیدند اموال و فرزندانشان چیزی از عذاب الله را از آنان دور نخواهد کرد و آنان خود هیزم آتش دوزخ هستند. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شدید العقاب. عادت این کافران همچون عادت آل فرعون و کسانی است که پیش از آنها بودند. آیات ما را تکذیب کردند، پس الله آنان را به سزای گناهانشان فرو گرفت و الله سخت کیفر است. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. به کسانی که کافر شدند بگو به زودی مغلوب خواهید شد و سپس در قیامت به سوی جهنم محشور میشوید و چه بد جایگاهی است. قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. قطعاً در دو گروهی که در بدر با هم روبرو شدند نشانه و عبرتی برای شما بود. یک گروه در راه الله می جنگید و گروهی دیگر کافر بودند. آنان با چشم خود مؤمنان را دو برابر آنچه بودند می‌دیدند و الله هر کس را بخواهد با نصرت و یاری خود تأیید می‌کند. به راستی در این ماجرا برای اهل بینش عبرتی است. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. عشق به خواستنی های مادی از جمله زنان و فرزندان و اموال هنگفت، از طلا و نقره و اسب‌های نشاندار و چهارپایان و زراعت
برای مردم آراسته شده است. اینها همه کالای زود گذر زندگی دنیاست و حالان که سرانجام نیک نزد الله است. قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. بگو آیا می‌خواهید شما را از چیزی آگاه کنم که از این سرمایه‌های مادی بهتر است؟ برای کسانی که تقوا پیشه کرده اند نزد پروردگارشان باغ‌هایی است که از زیر درختان آن جویبارها روان است، جاودانه در آن خواهند بود و همسرانی پاکیزه دارند و همچنین از خوشنودی الله برخوردارند و الله به احوال بندگان بیناست. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. کسانی که میگویند پروردگارا به راستی ما ایمان آورده ایم، پس گناهانمان را بیامرز و ما را از عذاب آتش نگاه دار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. آنها که در برابر مشکلات و در مسیر اطاعت و ترک گناه استقامت می‌ورزند راستگو هستند. آنان در برابر الله فروتنی و در راه او انفاق می کنند و در سحرگاهان استغفار می نمایند. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الله که در جهان هستی برپادارنده عدل است گواهی داده است که معبودی به حق جز او نیست و فرشتگان و صاحبان دانش نیز بر این مطلب گواهی می‌دهند. معبودی به حق جز او نیست که شکست ناپذیر حکیم است. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. همانا دین نزد الله همان اسلام است و کسانی که کتاب آسمانی به آنان داده شد با یکدیگر به اختلاف نپرداختند مگر پس از آن که علم برای آنان حاصل آمد. آن هم به خاطر سرکشی و حسدی که میان آنان وجود داشت و هر کس به آیات الله کفر ورزد پس بداند که الله سریع الحساب است. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ
والله بصیر بالعباد. پس اگر درباره دین و توحید با تو ستیز کردند، بگو من و پیروانم در برابر الله و دستورهای او تسلیم شده ایم. و به اهل کتاب و مشرکان بگو آیا شما هم تسلیم شده اید؟ پس اگر تسلیم شوند قطعا هدایت یافته اند، و اگر روی گردان شدند و سرپیچی کردند پس نگران مباش، زیرا فقط رساندن پیام الله بر عهده توست و الله به احوال بندگان بیناست. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. به راستی کسانی که به آیات الله کفر می‌ورزند و پیامبران را به ناحق می‌کشند و نیز کسانی از مردم را که به عدالت امر می‌کنند به قتل می‌رسانند، پس آنان را از عذابی دردناک خبر ده. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. آنان کسانی هستند که اعمالشان در دنیا و آخرت تباه شده و برای آنان هیچ یاور و مددکاری نیست. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. آیا داستان کسانی را که بهره ای از کتاب تورات یافته اند ندانسته ای؟ که چون به سوی کتاب الله فراخوانده میشوند تا میانشان حکم کند، آنگاه گروهی از آنان که حقیقت را دریافتند به حال سرپیچی روی برمیتابند. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. این کار بدان سبب است که گفتند آتش دوزخ جز چند روزی به ما نخواهد رسید، و این افتراها و دروغهایی که میبافتند آنان را در دینشان فریفته و مغرور ساخت. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. پس چگونه خواهد بود حالشان آنگاه که ایشان را برای روزی که شکی در آن نیست گرد آوریم و به هر کس پاداش آنچه که فراهم کرده است به تمام و کمال داده شود و به آنها ستم نخواهد شد. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. بگو بارالها ای فرمان روای هستی، هر که را بخواهی حکومت و دارایی میبخشی و از هر که بخواهی
حکومت و دارایی را باز پس میگیری و به هر کس بخواهی عزت و قدرت میدهی و هر کس را بخواهی خوار میداری. خوبی در دست توست و بیگمان تو بر هر چیزی توانایی. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. شب را به روز در میآوری و روز را به شب در میآوری و زنده را از مرده بیرون میآوری و مرده را از زنده خارج میسازی و به هر کس بخواهی بیشمار روزی میدهی. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. مؤمنان نباید کافران را به جای مؤمنان دوست خود بگیرند و هر کس چنین کند با الله هیچ رابطه ای ندارد و عهد و پیمانش با الله گسسته می گردد، مگر آنکه ناچار شوید که خیشتن را از آزار ایشان مصون دارید و الله شما را از کیفر خود بر حذر می دارد و بازگشت به سوی الله است. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدیر. بگو اگر آنچه در سینه های شماست پنهان دارید یا آشکارش کنید، الله آن را می‌داند و نیز آنچه را که در آسمان ها و زمین است می‌داند و الله بر هر چیزی تواناست. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. روزی که هر کس آنچه را از کار نیک انجام داده حاضر می‌بیند و آرزو می‌کند میان او و آنچه از اعمال بد انجام داده فاصله بسیاری باشد و الله شما را از نافرمانی و کیفر خود بر حذر می‌دارد و الله با بندگان مهربان است. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحیم. بگو اگر الله را دوست دارید پس از من پیروی کنید تا الله شما را دوست بدارد و گناهانتان را بیامرزد و الله آمرزنده مهربان است. قل اطیعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرین. بگو الله و پیامبر او را اطاعت کنید، پس اگر پشت کردند و سرپیچی نمودند قطعاً الله کافران را دوست ندارد.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. همانا الله آدم و نوح و خاندان ابراهیم و خاندان عمران را بر جهانیان برگزید. ذریة بعضها من بعض والله سمیع علیم. فرزندانی که برخی از آنان از نسل برخی دیگرند و الله شنوای داناست. اذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. به یاد آور هنگامی که همسر عمران گفت پروردگارا من آنچه را در شکم دارم برای تو نذر کردم که آزاد از هر چیز در خدمت بیت المقدس و پرستشگر تو باشد، پس از من بپذیر که تو خود شنوای دانایی. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت. قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. پس هنگامی که او را به ذات گفت پروردگارا من او را دختر زاده ام، ولی الله به آنچه او به دنیا آورده بود داناتر بود و پسر همانند دختر نیست و من او را مریم نام گذاردم و او و فرزندانش را از شر شیطان رانده شده به تو پناه میدهم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. آنگاه پروردگارش او را به طرز نیکویی پذیرفت و به شیوه شایسته ای پرورش داد و سرپرستی او را به زکریا سپرد. هرگاه زکریا وارد محراب و عبادتگاه او میشد نزد او غذایی می‌یافت. زکریا میگفت ای مریم این غذا از کجا برای تو آمده است؟ مریم میگفت این از جانب الله است که الله به هر کس بخواهد بیشمار روزی میدهد. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. آنجا بود که زکریا پروردگارش را خواند و گفت پروردگارا از جانب خود فرزندی پاک و پسندیده به من عطا کن، به درستی که تو شنونده دعایی.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. پس در حالی که او ایستاده در محراب نماز می‌خواند، فرشتگان او را ندا دادند که الله تو را به ولادت یحیی بشارت می‌دهد و او تصدیق کننده کلمه الله است و سرور و پارسا از رغبت به زنان و پیامبری از صالحان است. قال رب أنا يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء. زکریا گفت پروردگارا چگونه مرا فرزندی خواهد بود در حالی که پیری به سراغ من آمده و همسرم نازاست؟ الله گفت کار پروردگار چنین است که الله هرچه بخواهد انجام میدهد. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. زکریا گفت پروردگارا برایم نشانه ای قرار ده. فرمود نشانه ات این است که 3 روز با مردم جز با اشاره سخن نگویی و پروردگارت را بسیار یاد کن و شامگاهان و صبحگاهان او را تسبیح گوی. وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ. و به یاد آور هنگامی را که فرشتگان گفتند ای مریم الله تو را برگزیده و پاک ساخته و تو را بر زنان جهان برتری داده است. یا مریم اقنتی لربک واسجدی وارکعی مع الراکعین. ای مریم فرمانبر پروردگار خود باش و سجده کن و با رکوع کنندگان رکوع کن. ذلك من انباء الغیب نوحیه الیک وما كنت لديهم اذ يلقون اقلامهم ايهم يكفل مريم وما كنت لديهم اذ يختصمون. ای پیامبر این از خبرهای غیبی است که به تو وحی می‌کنیم و تو در آن هنگام که قلم‌های خود را برای قرعه کشی به آب می‌افکندند تا تعیین کنند که کدام یک سرپرستی مریم را به عهده گیرد نزد آنان نبودی و نیز وقتی که با یکدیگر کشمکش می‌کردند نزدشان نبودی. اذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. و به یاد آور هنگامی که فرشتگان گفتند ای مریم الله تو را به کلمه ای از جانب خود بشارت می‌دهد که نامش مسیح عیسی ابن مریم است در حالی که او در دنیا و آخرت آبرومند و از مقربان درگاه الهی است.
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. او در گهواره به اعجاز و در میان سالی به وحی با مردم سخن میگوید و از شایستگان است. قالت رب أنا يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. مریم گفت پروردگارا چگونه مرا فرزندی خواهد بود در حالی که بشری به من دست نزده است؟ فرشته گفت الله بدین سان هر چرا بخواهد می آفریند و هرگاه که اراده چیزی کند فقط به آن می گوید موجود باش، پس آن بیدرنگ موجود می شود. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. و به او کتاب و حکمت و تورات و انجیل می آموزد. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. و پیامبری است به سوی بنی اسرائیل که به آنان میگوید من از سوی پروردگارتان برایتان نشانه ای آورده‌ام. من از گل برای شما چیزی به شکل پرنده می سازم، آنگاه در آن می دمم و به فرمان الله پرنده ای می شود و به فرمان الله کور مادرزاد و مبتلایان به پیسی را بهبودی می بخشم و مردگان را زنده می کنم و از آن چه می خورید و در خانه هایتان ذخیره می کنید به شما خبر می دهم. مسلماً اگر ایمان داشته باشید در اینها نشانه ای برای شماست. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. و میگوید آمده ام تا تصدیق کننده تورات باشم که پیش از من نازل شده است و فرستاده شده ام تا برخی از چیزهایی را که بر شما حرام شده بود حلال کنم و نشانه ای از طرف پروردگارتان برای شما آورده ام. پس از الله پروا نمایید و مرا اطاعت کنید. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقیم. به راستی که الله پروردگار من و پروردگار شماست، پس او را بپرستید که این است راه راست. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. سپس هنگامی که عیسی به کفر آنان پی برد گفت
یاوران من در راه دعوت به سوی الله چه کسانی هستند؟ حواریون گفتند ما یاوران دین الله هستیم، به الله ایمان آورده ایم و تو نیز گواه باش که ما تسلیم او هستیم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. پروردگارا به آنچه نازل کرده ای ایمان آوردیم و از فرستاده تو پیروی نمودیم، پس ما را در زمره گواهان و مؤمنان بنویس. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. و یهودیان برای کشتن عیسی مکر ورزیدند و الله نیز در پاسخشان مکر در میان آورد و الله بهترین مکرانگیزان است. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. به یاد آورید هنگامی را که الله به عیسی فرمود ای عیسی همانا من تو را برگرفته و به سوی خیش بالا میبرم و تو را از آلایش و تهمت کسانی که کافر شدند پاک میگردانم و تا روز رستاخیز کسانی را که از تو پیروی کردند برتر از کسانی که کافر شدند قرار میدهم. پس بازگشت شما به سوی من است. آنگاه در آنچه در آن اختلاف میکردید در میان شما داوری میکنم. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. اما کسانی که کافر شدند در دنیا و آخرت آنان را به عذابی سخت عذاب میکنم و یاورانی نخواهند داشت. وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ. و اما کسانی که ایمان آورده و کارهای شایسته انجام دادند پس الله پاداششان را به طور کامل به ایشان خواهد داد و الله ستمکاران را دوست نمی دارد. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. اینها که بر تو میخوانیم از آیات و نشانه های الله و قرآن حکمت آمیز است. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. همانا مثل عیسی نزد الله همچون مثل خلقت آدم است که او را از خاک آفرید و سپس به او فرمود باش، پس بیدرنگ موجود شد. الحق من ربك فلا تكن من الممترین. آنچه درباره عیسی بیان کردیم حقیقتی از جانب پروردگار توست، پس هرگز از تردید کنندگان مباش. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم
فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. هر که درباره او پس از دانشی که تو را حاصل آمده با تو بحث و ستیز کند، بگو بیایید پسرانمان و پسرانتان و زنانمان و زنانتان و ما خیشان نزدیک و شما خیشان نزدیک خود را فراخوانیم، سپس مباهله کنیم و لعنت الله را بر دروغگویان قرار دهیم. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. این همان داستان حقیقی مسیح است و معبودی جز الله نیست و بیگمان الله است که شکست ناپذیر و حکیم است. فإن تولوا فإن الله علیم بالمفسدین. پس اگر روی گردانند بدان که الله از حال تباهکاران آگاه است. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. بگو ای اهل کتاب، به سوی سخنی بیایید که میان ما و شما عادلانه است و انحرافی از حق در آن نیست، که جز الله را نپرستیم و چیزی را شریک او نسازیم و برخی از ما برخی دیگر را به جای الله صاحب اختیار به پرستش نگیرد. اگر از این دعوت روی گرداندند پس بگویید گواه باشید که ما مسلمانیم. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. ای اهل کتاب، چرا درباره ابراهیم مجادله و ستیز می کنید در حالی که تورات و انجیل بعد از او نازل شده است؟ آیا اندیشه نمی کنید؟ ها انتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. هان، شما اهل کتاب کسانی هستید که درباره آنچه نسبت به آن آگاهی و علم داشتید بحث و ستیز کردید. پس چرا در مورد چیزی که بدان علم ندارید بحث و ستیز می کنید؟ و الله می داند و شما نمی دانید. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. ابراهیم نه یهودی بود و نه مسیحی، بلکه یکتا پرستی مسلمان بود
و هرگز از مشرکان نبود. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. به راستی سزاوارترین مردم به ابراهیم همان کسانی هستند که او را پیروی کردند و نیز این پیامبر و کسانی که به او ایمان آورده اند و الله یاور و ولی مؤمنان است. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. گروهی از اهل کتاب آرزو می کردند و دوست داشتند کاش شما را گمراه می کردند، در حالی که جز خودشان کسی را گمراه نمی کنند و نمی فهمند. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. ای اهل کتاب، چرا به آیات الله کافر می شوید در حالی که خود به صدق و درستی آن گواهی می دهید؟ يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. ای اهل کتاب، چرا حق را به باطل می‌آمیزید و حق را کتمان می‌کنید در حالی که خود می‌دانید؟ وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. و گروهی از اهل کتاب به همدیگر گفتند در آغاز روز به آنچه بر مؤمنان نازل شده ایمان بیاورید و در پایان روز کافر شوید، شاید آنان از اسلام برگردند. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع علیم. و باز گفتند جز به کسی که از دین شما پیروی می کند ایمان نیاورید. بگو همانا هدایت الله است و باور مکنید که به کسی نظیر آنچه به شما داده شده است داده شود، یا باور مکنید که بتوانند در پیشگاه الله با شما احتجاج کنند. بگو همانا فضل و برتری به دست الله است، آن را به هر کس که بخواهد میدهد و الله گشایشگر داناست. یختص برحمته من یشاء والله ذو الفضل العظیم. هر کس را که بخواهد مشمول رحمت خود می‌گرداند و الله دارای فضل و بخشش بزرگ است. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما
ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. و از اهل کتاب کسی است که اگر مال فراوانی به او امانت دهی آن را به تو باز می‌گرداند و از آنان کسی است که اگر او را بر دیناری امین شماری آن را به تو باز نمی‌گرداند مگر تا زمانی که پیوسته بر سر او ایستاده باشی. این بدان خاطر است که آنان میگویند در مورد خوردن اموال قوم عرب گناهی بر ما نیست و در حالی که حقیقت را میدانند بر الله دروغ میبندند. بلى من اوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. آری این کار گناه است، اما هر که به پیمان خود وفا کند و پرهیزکاری نماید پس بداند که بیگمان الله پرهیزکاران را دوست دارد. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب علیم. همانا کسانی که پیمان الله و سوگندهای خود را به بهای ناچیزی می فروشند بهره ای در آخرت نخواهند داشت و الله در روز قیامت با آنان سخن نمی گوید و به ایشان نمی نگرد و آنها را از گناه پاک نمی سازد و عذاب دردناکی خواهند داشت. وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُم بِالْكِتَابِ لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِندِ اللَّهِ وَمَا هُوَ مِنْ عِندِ اللَّهِ وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. و از میان آنان گروهی هستند که زبان خود را به هنگام تلاوت کتاب تورات چنان می‌گردانند که گمان کنید آنچه را می‌خوانند از آن کتاب است در حالی که از کتاب نیست و می‌گویند آن از جانب الله است در صورتی که از جانب الله نیست و بر الله دروغ می‌بندند در حالی که خود نیز می‌دانند. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. برای هیچ بشری سزاوار نیست که الله به او کتاب و حکم و پیامبری بدهد سپس او به مردم بگوید به جای الله بندگان من باشید، بلکه سزاوار پیامبران این است که به مردم بگویند به سبب آنکه کتاب تورات را آموزش میدادید و از آن رو که به درس و بحث آن می پرداختید مردمانی ربانی و الهی باشید. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. و نه اینکه به شما فرمان دهد
که فرشتگان و پیامبران را به جای الله صاحب اختیار به پرستش بگیرید؟ آیا شما را پس از آن که مسلمان شدید به کفر فرمان می‌دهد؟ وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. و به یاد آورید هنگامی را که خداوند از پیامبران پیمان گرفت که هرگاه به شما کتاب و حکمتی دادم سپس شما را فرستاده ای آمد که آنچه را با شماست تصدیق کرد باید به او ایمان آورید و یاریش کنید. آنگاه فرمود آیا اقرار کردید و در این باره پیمانم را پذیرفتید؟ آنان گفتند اقرار کردیم. فرمود پس گواه باشید و من نیز با شما از گواهانم. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. پس هر کس که بعد از این پیمان روی گرداند آنانند که فاسق و نافرمانند. افغیر دین الله یبغون وله اسلم من فی السماوات والارض طوعا وكرها والیه یرجعون. آیا کافران جز دین الله را می جویند؟ حالان که هر که در آسمان ها و زمین است خواه و ناخواه سر به فرمان او نهاده و به سوی او بازگردانده می شوند. قل آمنا بالله وما انزل علينا وما انزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. بگو به الله و آنچه بر ما نازل شده و آنچه بر ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و اسباط نازل گردیده و آنچه به موسی و عیسی و دیگر پیامبران از جانب پروردگارشان داده شده است ایمان آوردیم. میان هیچ یک از آنان فرقی نمیگذاریم و ما فرمان بردار او هستیم. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. و هر کس که دینی غیر از اسلام برگزیند هرگز از او پذیرفته نخواهد شد و او در آخرت از زیانکاران است. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. چگونه الله قومی را هدایت می کند که بعد از ایمانشان و پس از آن که گواهی دادند به این که پیامبر اسلام بر حق است و برایشان دلایل روشن آمد کافر شدند
و الله قوم ستمکار را هدایت نمی کند. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. جزایشان این است که لعنت الله و فرشتگان و مردم همگی بر آنهاست. خالدین فیها لا یخفف عنهم العذاب ولا هم ینظرون. در آن لعنت جاودانه میمانند، نه عذاب از ایشان کاسته می شود و نه مهلت می‌یابند. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحیم. مگر کسانی که پس از آن توبه کردند و درست کاری پیشه نمودند، پس بیگمان الله آمرزنده مهربان است. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. همانا کسانی که پس از ایمان خود کافر شدند و بر کفر خود افزودند، هرگز توبه آنان پذیرفته نخواهد شد و آنانند که گمراهانند. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. کسانی که کافر شدند و در حال کفر از دنیا رفتند، اگرچه روی زمین پر از طلا باشد و آن را به عنوان فدیه و کفاره اعمال بد خویش بپردازند، هرگز از هیچ یک از آنها پذیرفته نخواهد شد و برای آنان مجازاتی دردناک است و یاورانی ندارند. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. هرگز به نیکوکاری نمی رسید مگر آنکه از آنچه دوست دارید انفاق کنید و بیشک الله از آنچه انفاق می کنید آگاه است. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. همه غذاها برای بنی اسرائیل حلال بود مگر آنچه یعقوب پیش از نزول تورات بر خود حرام کرده بود. بگو اگر راست میگویید و سخن مرا باور ندارید، تورات را بیاورید و آن را بخوانید. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. پس هر کس که پس از آن بر الله دروغ بندد، آنانند که ستمکارانند. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. بگو الله راست گفت،
پس از آیین ابراهیم که یکتا پرست و حق گرا بود و از مشرکان نبود پیروی کنید. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. به راستی نخستین خانه ای که برای عبادت مردم قرار داده شده همانی است که در مکه است که پربرکت و مایه هدایت جهانیان است. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. در آن خانه نشانه های روشن از جمله مقام ابراهیم است و هر کس داخل آن حرم شود در امان خواهد بود و برای الله حج خانه کعبه بر مردم واجب است، البته برای کسی که توانایی رفتن به سوی آن را دارد و هر کس کفر ورزد بیشک الله از جهانیان بینیاز است. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. بگو ای اهل کتاب چرا به الله کفر می‌ورزید حالان که الله بر آنچه می‌کنید گواه است. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. بگو ای اهل کتاب چرا کسی را که ایمان آورده است از راه الله باز می‌دارید و آن را منحرف می‌خواهید در حالی که شما به راستی آن گواه هستید و الله از آنچه می‌کنید غافل نیست. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. ای کسانی که ایمان آورده اید اگر از گروهی از اهل کتاب اطاعت کنید شما را بعد از ایمانتان به کفر برمیگردانند. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. و چگونه شما کافر میشوید در حالی که آیات الله بر شما خوانده می شود و پیامبر او در میان شماست و هر کس که به الله تمسک جوید قطعاً به راه راست هدایت شده است. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ای کسانی که ایمان آورده اید از الله آنگونه که شایسته پروا کردن از اوست پروا کنید و جز در مسلمانی نمیرید. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا
فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. و همگی به ریسمان الله چنگ زنید و پراکنده نشوید و نعمت بزرگ الله را بر خود به یاد آرید که چگونه دشمن یکدیگر بودید و او میان دلهایتان الفت ایجاد کرد و به برکت نعمت او برادر شدید و به خاطر کفرتان بر لب پرتگاه آتش بودید که الله شما را از آن نجات داد. الله این چنین آیات خود را برای شما آشکار می سازد، باشد که هدایت یابید. ولتکن منکم امة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. و باید از میان شما گروهی باشند که مردم را به کار شایسته وادارند و از زشتی باز دارند و آنانند که رستگارند. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظیم. و مانند کسانی نباشید که پس از آن که دلایل روشن برایشان آمد پراکنده شدند و اختلاف کردند و اینان برایشان عذابی سهمگین است. یوم تبیض وجوه و تسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. روزی که چهره‌هایی سفید و چهره‌هایی سیاه می‌گردد، اما به آنان که چهره‌هایشان سیاه شده گفته می‌شود آیا بعد از ایمانتان کافر شدید؟ پس به سبب آنچه کفر می‌ورزیدید عذاب را بچشید. و اما الذين بيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. و اما آنان که چهره‌هایشان سفید شده است در رحمت الله قرار می‌گیرند و در آن جاویدانند. تلك آیات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. اینها آیات الله است که آن را به حق بر تو می‌خوانیم و الله هیچگاه ستمی برای جهانیان نمی‌خواهد. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. و آنچه در آسمان ها و زمین است از آن الله است و همه کارها به سوی الله بازگردانده می شود. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
شما بهترین امتی هستید که برای مردم پدیدار شده اید. به کار نیک فرمان می دهید و از کار ناپسند باز می دارید و به الله ایمان دارید. و اگر اهل کتاب ایمان می آوردند قطعاً برایشان بهتر بود. برخی از آنان مؤمنند و بیشترشان فاسق و نافرمانند. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. یهودیان جز آزاری اندک هرگز به شما زیانی نخواهند رسانید و اگر با شما بجنگند شکست خواهند خورد و به شما پشت خواهند کرد، پس از سوی هیچ کس یاری نمی شوند. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. آنان هر کجا یافته شوند داغ ذلت و خواری بر آنان زده شده است، مگر آنکه در پناه امان الله و مردم باشند. و آنان به خشمی از الله گرفتار شده اند و داغ بیچارگی بر آنان زده شده است. این بدان سبب بود که به آیات الله کفر می‌ورزیدند و پیامبران را به ناحق می‌کشتند و نیز این سزا به خاطر آن بود که نافرمانی کردند و از حدود الهی تجاوز نمودند. لیسوا سواء من اهل الكتاب امة قائمة يتلون آیات الله آناء الليل وهم يسجدون. ولی همه آنان یکسان نیستند. گروهی از اهل کتاب هستند که درستکارند، در دل شب در حالی که به نماز ایستاده اند آیات الله را می‌خوانند. یؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وَأُولَئِكَ من الصالحین. به الله و روز قیامت ایمان دارند و مردم را به نیکی امر می کنند و از بدی باز می دارند و در انجام کارهای نیک می شتابند و آنان از شایستگانند. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. و هر کار نیکی که انجام دهند هرگز درباره آن ناسپاسی نخواهند دید و الله از حال پرهیزکاران آگاه است. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. بیگمان کسانی که کافر شدند هرگز اموال و فرزندانشان چیزی از عذاب الله را از آنان دفع نخواهد کرد و آنان اهل آتشند و در آن جاودانه خواهند بود.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. مثل آنچه کافران در این زندگی دنیا انفاق می کنند همانند بادی است که سرمای سخت و سوزانی با خود دارد و به کشتزار قومی که بر خود ستم کرده اند می رسد و آن را نابود می سازد. الله به آنان ستم نکرده بلکه ایشان خود بر خویشتن ستم کرده اند. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ای کسانی که ایمان آورده اید، از غیر خود دوست و همراز نگیرید. آنان از هیچ نابکاری و شری در حق شما کوتاهی نمی کنند. آنان دوست دارند که شما در رنج و زحمت باشید. به راستی که نشانه های دشمنی از دهان و زبانشان آشکار شده است و آنچه دلهایشان پنهان می دارد بزرگتر است. بیشک اگر اندیشه کنید خواهید دانست که ما نشانه های دشمنیشان را برای شما آشکار کردیم. ها انتم اولائی تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. هان، شما کسانی هستید که آنان را دوست دارید در حالی که آنها شما را دوست ندارند و شما به همه کتاب‌های آسمانی ایمان دارید حالان که آنان به کتاب شما ایمان ندارند و چون با شما ملاقات می کنند می گویند ایمان آورده ایم و چون تنها می شوند از شدت خشم بر شما سرانگشتان خود را به دندان می گزند. بگو به خشم خود بمیرید، بیگمان الله از راز درون دلها آگاه است. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. اگر به شما نیکی و خوشی رسد آنان را اندوهگین می سازد و اگر به شما بدی و گزندی رسد از آن خوشحال می شوند و اگر شما صبر و پرهیزکاری نمایید مکر و نیرنگشان هیچ زیانی به شما نمی رساند. بیشک الله به آنچه می کنند احاطه دارد. وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. و به یاد آور زمانی را که در جنگ احد بامدادان از خانه و کاشانه ات بیرون آمدی و مؤمنان را برای جنگیدن در مواضع خود می گماردی و الله شنوای
داناست. اذ هم الطائفتان منكم ان تفشلا والله وليهما وعلى الله فلیتوکل المؤمنون. و نیز به یاد آور هنگامی که دو گروه از شما خواستند که سستی ورزند، ولی الله یاور و نگهدار آنان بود و مؤمنان باید تنها بر الله توکل کنند. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. و بیگمان الله شما را در جنگ بدر یاری کرد در حالی که ناتوان بودید، پس از الله پروا کنید، باشد که سپاس گذارید. اذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين. آنگاه که به مؤمنان می گفتی آیا شما را کافی نیست که پروردگارتان شما را با 3,000 فرشته که از آسمان فرود می آیند یاری کند؟ بلی ان تصبروا و تتقوا و یأتوکم من فورهم هذا یمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومین. آری، اگر شکیبایی و پارسایی کنید و دشمنان در این هیجان و شتاب خیش بر شما بتازند، پروردگارتان شما را با 5,000 فرشته نشاندار یاری خواهد کرد. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. و الله آن یاری را جز بشارتی برای پیروزی شما قرار نداد تا بدین وسیله دلهای شما بدان آرامش گیرد، وگرنه پیروزی جز از سوی الله شکست ناپذیر حکیم نیست. لیقطع طرفا من الذین كفروا او یکبتهم فینقلبوا خائبین. این پیروزی برای آن بود تا گروهی از کسانی را که کافر شده اند هلاک سازد یا خوار و مغلوبشان نماید تا مأیوس و ناامید بازگردند. لیس لك من الامر شیء او یتوب علیهم او یعذبهم فانهم ظالمون. هیچ چیز از کار بندگان در دست تو نیست، یا الله توبه آنان را میپذیرد و آنان را میبخشاید یا عذابشان میکند، زیرا آنان ستمکارانند. ولله ما فی السماوات و ما فی الارض یغفر لمن یشاء و یعذب من یشاء والله غفور رحیم. آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است از آن الله است. هر کس را که بخواهد میامرزد و هر کس را بخواهد عذاب میکند و الله آمرزنده مهربان است. یا ایها الذین آمنوا لا تأكلوا الربا اضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. ای کسانی که ایمان آورده اید، ربا را چند برابر نخورید و از الله بترسید
تا رستگار شوید. واتقوا النار التي اعدت للكافرین و از آتشی که برای کافران آماده شده است بپرهیزید. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون و الله و پیامبر را اطاعت کنید تا مورد رحمت الله قرار گیرید. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين و به سوی آمرزش پروردگارتان و بهشتی بشتابید که گستره آن به اندازه آسمان ها و زمین است و برای پرهیزکاران مهیا شده است. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. آن کسانی که در توانگری و تنگ دستی انفاق می کنند و خشم خود را فرو می برند و از مردم در می‌گذرند و الله نیکوکاران را دوست می‌دارد. والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. و کسانی که چون مرتکب کار زشتی شوند یا بر خود ستم کنند الله را به یاد می آورند و برای گناهانشان آمرزش می خواهند و چه کسی جز الله گناهان را می آمرزد و به آنچه کرده اند در حالی که می دانند که گناه است پافشاری و اصرار نمی کنند. اولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. پاداش ایشان آمرزشی از جانب پروردگارشان است و باغهایی که از زیر درختان آن جویبارها جاری است، جاودانه در آن میمانند و پاداش نیکوکاران و اهل عمل چه نیکوست. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. بیشک پیش از شما ملتها و سنتهایی گذشته است، پس در زمین گردش کنید و ببینید که سرانجام تکذیب کنندگان آیات الهی چگونه است. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. این قرآن بیانی است برای مردم و هدایت و اندرزی است برای پرهیزکاران. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. و از جهاد در راه الله سست نشوید و اندوهگین نگردید و بدانید که اگر مؤمن باشید شما برترید. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله
وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. اگر در احد به شما آسیبی رسید، به دشمنان شما نیز در بدر آسیب رسید، پس مقاومت کنید. ما این روزهای شکست و پیروزی را میان مردم میگردانیم تا الله مؤمنان واقعی را معلوم دارد و از شما مؤمنان آن را که ثابت قدم است گواه دیگران گیرد و الله ستمکاران را دوست ندارد. وَلِيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ. و تا الله کسانی را که ایمان آورده اند ناب و خالص گرداند و کافران را نابود سازد. ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. آیا پنداشته اید که تنها با ادعای ایمان به بهشت می روید؟ حالان که الله هنوز جهادگران و شکیبایان شما را معلوم نداشته است. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل ان تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. و به راستی که پیش از رویارو شدن با مرگ آرزوی شهادت در احد داشتید، سرانجام آن معرکه جنگ را دیدید و به آن می نگرید. وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. و محمد جز فرستاده ای نیست که پیش از او نیز فرستادگانی بوده اند و گذشتند. آیا اگر او بمیرد یا کشته شود شما به عقب برمیگردید و عقیده و دین خود را رها می کنید؟ و هر کس که از عقیده و دین راستین خود بازگردد بداند که هرگز به الله زیانی نمی رساند و به زودی الله سپاسگزاران را پاداش می دهد. وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. و هیچ کسی جز به فرمان الله نمی میرد که سرنوشتی است زماندار و مشخص شده و هر کس که پاداش این دنیا را بخواهد از آن به او می دهیم و هر کس که پاداش آخرت را بخواهد نیز از آن به او می دهیم و به زودی سپاسگزاران را پاداش خواهیم داد. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. و چه بسیار پیامبرانی که توده های انبوهی همراه ایشان نبرد کردند، آنان
هیچگاه در برابر آنچه در راه الله به دیشان رسید سستی نورزیدند و درمانده نشدند و الله شکیبایان را دوست دارد. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. و سخن آنان تنها این بود که پروردگارا گناهان ما را بیامرز و از زیاده روی ما در کارمان درگذر و گامهایمان را استوار بدار و ما را بر گروه کافران پیروز گردان. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. پس الله پاداش این دنیا و پاداش نیک آخرت را به آنان عطا کرد و الله نیکوکاران را دوست دارد. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. ای کسانی که ایمان آورده اید، اگر از کسانی که کافر شده اند اطاعت کنید شما را به کفر برمیگردانند، آنگاه زیانکار میگردید. بل الله مولاكم وهو خیر الناصرین. بر کافران تکیه نکنید، بلکه الله یاور و مولای شماست و او بهترین یاریگران است. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. به زودی در دلهای کسانی که کافر شدند بیم و هراس خواهیم افکند، بدین خاطر که چیزی را شریک الله قرار داده اند که هیچ دلیلی بر حقانیت آن نازل نکرده است و جایگاهشان آتش است و جایگاه ستمکاران چه بد است. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. و آنگاه که در آغاز جنگ احد به فرمان او آنان را می‌کشتید، به راستی الله وعده خود با شما را تحقق بخشید تا سست شدید و در کار جنگ و جمع آوری غنیمت با یکدیگر به نزاع پرداختید و پس از آن که آنچه را دوست می داشتید به شما نشان داد نافرمانی کردید. برخی از شما خواهان دنیا بود و برخی خواهان آخرت. سپس برای آنکه شما را بیازماید از تعقیب آنان منصرفتان کرد و پیروزیتان به شکست انجامید و از گناه و تقصیر شما که نافرمانی از دستور پیامبر بود درگذشت و الله نسبت به مؤمنان
فضل و بخشش دارد. اذ تصعدون ولا تلوون على احد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. و به یاد آورید هنگامی را که در حال گریز از کوه بالا می رفتید و به هیچ کس توجه نمی کردید و پیامبر از پشت سرتان شما را صدا می زد. پس الله با اندوهی در پی اندوهی دیگر به شما سزا داد. این بدین خاطر بود که بر آنچه از دست داده اید و آنچه به شما رسیده است اندوهگین نشوید و الله از آنچه می کنید آگاه است. ثم انزل عليكم من بعد الغم امنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. سپس الله بعد از آن اندوه آرامشی به صورت خواب سبکی بر شما فرو فرستاد که گروهی از شما را فرا گرفت و گروهی دیگر تنها در فکر جان خود بودند و درباره الله گمانهای ناروا و باطلی همچون گمانهای دوران جاهلیت داشتند. آنان می گفتند آیا ما را در این کار اختیاری هست و آیا این جنگ به ما مربوط می شود؟ بگو همه کارها و شکست و پیروزی به دست الله است. آنها چیزی را در دلهایشان پنهان می دارند که برای تو آشکار نمی سازند و می گویند اگر ما را در این کار اختیاری بود و بهره ای از پیروزی داشتیم در اینجا کشته نمی شدیم. بگو اگر شما در خانه های خود نیز بودید کسانی که کشته شدن بر آنان مقرر شده بود قطعاً با پای خود به سوی قتلگاه های خیش می رفتند و اینها برای این است که الله آنچه را در دلهایتان پنهان دارید در عمل بیازماید و آنچه را در دلهایتان است خالص و پاک گرداند و الله به راز درون سینه ها آگاه است. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. به راستی کسانی از شما که در روز برخورد دو گروه مسلمانان و کافران در جنگ احد فرار کردند، در حقیقت شیطان آنان را به سبب بعضی از کردار و گناهانی که مرتکب شده بودند به انحراف کشاند
و قطعا الله از آنان درگذشت. بیگمان الله آمرزنده بردبار است. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ای کسانی که ایمان آورده اید، مانند کسانی نباشید که کفر ورزیدند و درباره برادرانشان هنگامی که در پی کسب روزی به سفر رفتند و مردند یا در جنگ شرکت کردند و کشته شدند گفتند اگر آنان نزد ما بودند نمی مردند و کشته نمی شدند. این اعتقاد در وجودشان نهاده شد تا الله بدین گونه اندوه و حسرتی در دلهایشان قرار دهد و الله است که زنده می کند و می میراند و الله به آنچه می کنید بیناست. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. و اگر در راه الله کشته شوید یا بمیرید بیگمان آمرزش و رحمت الله از آنچه آنان جمع می کنند بهتر است. ولئن متم او قتلتم لإلی الله تحشرون. و اگر بمیرید یا کشته شوید قطعاً به سوی الله محشور می شوید. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. پس به سبب رحمت الهی است که تو با آنان نرم خو و مهربان شدی و اگر تند خو و سنگین دل بودی قطعاً از اطرافت پراکنده می شدند. پس از ایشان درگذر و برایشان آمرزش بخواه و در کارها با آنان مشورت کن و آنگاه که تصمیم گرفتی بر الله توکل کن، زیرا که الله توکل کنندگان را دوست می دارد. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. اگر الله شما را یاری کند هیچ کس بر شما پیروز نخواهد شد و اگر شما را به خود واگذارد پس کیست که پس از او شما را یاری نماید؟ و مؤمنان باید تنها بر الله توکل کنند. وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. و سزاوار نیست هیچ پیامبری خیانت کند و هر کس خیانت کند روز قیامت با آنچه در آن خیانت کرده بیاید، سپس به هر کس پاداش هر چه کرده از نیک و بد به طور کامل داده می شود و به آنان ستم نخواهد شد. افمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. آیا کسی که خوشنودی الله را می طلبد
همانند کسی است که به خشمی از الله دچار گردیده و جایگاه او دوزخ است و دوزخ چه بد جایگاهی است. هم درجات عند الله والله بصیر بما یعملون. هر یک از ایشان درجاتی نزد الله دارند و الله به آنچه میکنند بیناست. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. به راستی که الله بر مؤمنان منت نهاد که در میان آنان پیامبری از خودشان برانگیخت تا آیات او را برایشان بخواند و از گناه پاکشان گرداند و به آنان کتاب و حکمت بیاموزد، در حالی که در گذشته در گمراهی آشکاری بودند. اولما اصابتكم مصیبة قد اصبتم مثلیها قلتم انا هذا قل هو من عند انفسكم ان الله على كل شيء قدیر. آیا چون به شما در جنگ احد مصیبتی رسید با آنکه در جنگ بدر 2 برابرش را به دشمنان خود رساندید گفتید این مصیبت از کجا به ما رسید؟ بگو آن شکست از جانب خودتان و نتیجه نافرمانی از دستور پیامبر است. بیگمان الله بر هر چیز تواناست. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين. و روزی که در جنگ احد 2 گروه مؤمنان و کافران با هم برخورد کردند آنچه به شما رسید به فرمان الله بود تا شما را بیازماید و مؤمنان را معلوم بدارد. وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَوْ ادْفَعُوا قَالُوا لَوْ نَعْلَمُ قِتَالًا لَاتَّبَعْنَاكُمْ هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. و کسانی را که نفاق ورزیدند نیز معلوم بدارد و به ایشان گفته شد بیایید در راه الله بجنگید یا از خانواده و قبیله تان دفاع کنید. گفتند اگر میدانستیم جنگی روی خواهد داد مسلماً از شما پیروی میکردیم. آنان در آن هنگام به کفر نزدیکتر بودند تا به ایمان. به زبان خیش چیزی میگویند که در دلهایشان نیست و الله به آنچه کتمان میکنند آگاه تر است. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. کسانی که از جهاد سر باز زدند و درباره برادران خود گفتند اگر آنها از ما پیروی می‌کردند کشته نمی‌شدند. بگو اگر راست میگویید پس مرگ را از خود دور سازید. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون. و هرگز کسانی را که در راه الله کشته شده اند مرده مپندار، بلکه زنده اند و
نزد پروردگارشان روزی داده میشوند. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. آنان به آنچه الله از فضل خود به ایشان داده است شادمانند و برای کسانی که از پی ایشانند و هنوز به آنان نپیوسته‌اند شادی می کنند، چرا که نه بیمی بر ایشان است و نه اندوهگین می شوند. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. به نعمت و فضل الله شادمانند و اینکه می‌بینند الله پاداش مؤمنان را ضایع نمی‌کند. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. کسانی که دعوت الله و پیامبر را پس از آن که در میدان احد به آنان زخم و جراحت رسید اجابت کردند و برای تعقیب مشرکان رفتند، برای آن عده از آنان که نیکی و پرهیزکاری کردند پاداش بزرگی است. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. همان کسانی که برخی به ایشان گفتند مردم مشرک مکه برای جنگ با شما گرد آمده اند، پس از آنها بترسید. ولی این سخن بر ایمانشان افزود و گفتند الله ما را بس است و او بهترین حمایتگر است. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظیم. پس به نعمت و فضل الله از جنگ بازگشتند در حالی که هیچ آسیبی به آنان نرسیده بود و همچنان در پی کسب خوشنودی الله بودند و الله دارای فضل و بخشش بزرگی است. انما ذلكم الشیطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. در حقیقت این شیطان است که دوستانش را میترساند، پس اگر ایمان دارید از آنان نترسید و از من بترسید. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. و کسانی که در یاری کردن کفر شتاب می کنند تو را اندوهگین نسازند، یقینا آنان هرگز زیانی به الله نمی رسانند. الله می خواهد که بهره ای برایشان در آخرت قرار ندهد و عذابی بزرگ در پیش دارند. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. به راستی کسانی که کفر را به بهای ایمان خریدند هرگز به الله زیانی نمیرسانند و عذابی دردناک در پیش دارند.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهین. و کسانی که کافر شدند مپندارند که چون به آنان مهلت می‌دهیم به سود ایشان است. جز این نیست که به آنان مهلت می‌دهیم در نتیجه بر گناه خود می‌افزایند و عذابی خفتبار در پیش دارند. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظیم. چون این نبود که الله مؤمنان را بر این حال که شما هستید و مؤمن و منافق با هم هستند رها سازد و چون این نبود که الله شما را از اسرار غیب آگاه کند، ولی الله از میان فرستادگانش هر که را بخواهد برمیگزیند. پس به الله و فرستادگانش ایمان بیاورید و اگر ایمان بیاورید و تقوا پیشه کنید پاداش بزرگی برای شماست. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبیر. و کسانی که به آنچه الله از فضل خیش به آنان داده بخل می‌ورزند گمان نکنند که آن بخل برایشان خیر است، بلکه برایشان شر است. به زودی آنچه را که به آن بخل می‌ورزیدند روز قیامت طوق گردنشان می‌شود و میراث آسمان ها و زمین از آن الله است و الله به آنچه می‌کنید آگاه است. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. همانا الله سخن کسانی را شنید که گفتند الله فقیر است و ما بی نیازیم. به زودی سخنشان را و نیز گناهشان را که پیامبران را به ناحق کشته اند خواهیم نوشت و میگوییم عذاب سوزان دوزخ را بچشید. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبید. این عقوبت به خاطر کار و کردار پیشین شماست، وگرنه الله هرگز به بندگان خود ستمگر نیست. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. این یهودیان
همان کسانی هستند که گفتند الله با ما عهد و پیمان بسته که به هیچ پیامبری ایمان نیاوریم تا برای ما قربانی بیاورد که آتش صاعقه آن را به نشانه قبول بسوزاند. بگو قطعاً پیش از من پیامبرانی بودند که دلایل آشکار را با آنچه گفتید برای شما آوردند. اگر راست میگویید پس چرا آنان را کشتید؟ فَإِن كَذَّبُوكَ فَقَدْ كُذِّبَ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ جَاءُوا بِالْبَيِّنَاتِ وَالزُّبُرِ وَالْكِتَابِ الْمُنِيرِ. پس اگر تو را تکذیب کردند غمگین مباش و بدان پیامبرانی نیز که پیش از تو بودند و معجزات و نوشته ها و کتاب های روشنگر آورده بودند تکذیب شدند. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. هر کس چشنده طعم مرگ است و بیشک در روز قیامت پاداشهایتان را به تمامی خواهند داد. پس هر که را از آتش به دور دارند و در بهشت درآورند قطعاً رستگار شده است و زندگی دنیا چیزی جز مایه فریب نیست. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. قطعاً در اموال و جانهایتان آزمایش میشوید و از کسانی که پیش از شما به ایشان کتاب آسمانی داده شده و نیز از کسانی که شرک ورزیدند سخنان آزاردهنده بسیاری خواهید شنید. ولی اگر صبر کنید و تقوا پیشه سازید شایسته تر است، زیرا این ایستادگی حاکی از عزم استوار شما در کارهاست. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. و به یاد بیاورید هنگامی را که الله از کسانی که کتاب آسمانی به آنان داده شده پیمان گرفت که حتما آن را برای مردم بیان نمایید و آن را کتمان نکنید، ولی آن عهد را پشت سر خود انداختند و فراموش کردند و به بهای اندکی فروختند. چه بد است آنچه میخرند. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. آنها که از اعمال زشت خود خوشنود می‌گردند و دوست دارند در ازای کار نیکی که انجام نداده اند مورد ستایش قرار گیرند، گمان مبر که از عذاب الهی برکنارند، بلکه برای آنان عذاب دردناکی در پیش است. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدیر.
و فرمان روایی آسمان ها و زمین از آن الله است و الله بر هر چیزی تواناست. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. به راستی در آفرینش آسمان ها و زمین و آمد و شد شب و روز نشانه های آشکاری برای خردمندان است. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. کسانی که الله را در همه احوال ایستاده و نشسته و بر پهلو آرمیده یاد می کنند و در آفرینش آسمان ها و زمین می اندیشند و می گویند پروردگارا اینها را بیهوده نیافریده ای، منزهی تو، پس ما را از عذاب آتش دوزخ نگاه دار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. پروردگارا کسی را که تو به آتش دوزخ درآوری یقینا خوار و رسوایش کرده ای و برای ستمکاران یاورانی نیست. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. پروردگارا ما شنیدیم که دعوتگری به ایمان فرا می‌خواند که به پروردگار خود ایمان آورید، پس ایمان آوردیم. پروردگارا پس گناهانمان را ببخش و بدیهایمان را بپوشان و ما را در زمره نیکان بمیران. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. پروردگارا آنچه را که به وسیله فرستادگانت به ما وعده داده ای به ما عطا کن و ما را در روز قیامت رسوا مگردان، همانا تو خلاف وعده نمی کنی. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. پس پروردگارشان دعای آنان را اجابت کرد و فرمود من عمل هیچ صاحب عملی از شما را از مرد یا زن که همه از یکدیگرید تباه نمی کنم. پس
کسانی که هجرت کرده اند و از خانه های خود رانده شده اند و در راه من آزار دیده اند و جنگیده اند و کشته شده اند، بدیهایشان را از آنان می‌زدایم و آنان را در باغهایی در میآورم که از زیر درختان آن جویبارها جاری است. این پاداشی است از جانب الله و پاداش نیکو نزد الله است. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. رفت و آمد کافران برای تجارت در شهرها تو را نفریبد. متاع قلیل ثم مأواهم جهنم و بئس المهاد. این بهره‌مندی ناچیزی است، سپس جایگاهشان دوزخ است و چه بد جایگاهی است. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. اما کسانی که از پروردگارشان پروا کرده اند در بهشت باغهایی دارند که از زیر درختان آن جویبارها جاری است، جاودانه در آن میمانند. این پذیرایی از جانب الله است و آنچه در نزد الله است برای نیکوکاران بهتر است. و این من اهل الكتاب لمن یؤمن بالله وما انزل الیکم وما انزل الیهم خاشعین لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سریع الحساب. و از اهل کتاب کسانی هستند که به الله و آنچه بر شما نازل شده و آنچه بر خودشان نازل شده ایمان دارند، در برابر فرمان الله فروتن هستند و آیات الله را به بهای ناچیزی نمی فروشند. اینانند که پاداششان نزد پروردگارشان است. بیگمان الله سریع الحساب است. يا أيها الذين آمنوا اصبروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. ای کسانی که ایمان آورده اید، بر طاعت و مصیبت صبر کنید و در برابر دشمنان پایدار باشید و تقوای الهی پیشه کنید، باشد که رستگار شوید.